آیا ممکنه که تمدن‌های باستانی به دانشی دسترسی داشته باشند که علم مدرن به تازگی در حال کشف اونه؟ چی میشه اگه سرنخ‌هایی درباره منشأ ما در متون هزار ساله پنهون شده باشه، اما به دلایلی در طول قرنها نادیده گرفته شدن؟ این سوال به نظر میرسه که شبیه داستان‌های علمی تخیلی باشه، اما به طور فزاینده‌ای در مباحث علمی جدی مطرح میشه. یکی از پژوهشگرانی که از نظریه‌های جنجالی نمی‌ترسه، فیزیکدان معروف و ترویج دهنده علم، پروفسور میچیو کاکوست. به گفته او ارزش داره که به متون باستانی نه تنها به عنوان مجموعه‌ای از افسانه‌ها، بلکه به عنوان ثبت مشاهداتی که ممکنه پایه‌های واقعی داشته باشن نگاه کنیم. آیا در متون باستانی هندی مانند ریگ ودا یا مهابهاراتا اطلاعاتی وجود داره که از زمان خودش جلوتر باشه؟ 3000 سال پیش مردم دانش‌هایی درباره گرانش، کیهان و منشأ زندگی داشتن که علم مدرن به تازگی به اونها پرداخته. امروز به این موضوع میپردازیم و به دنبال پاسخ به سوالات میگردیم. سانسکریت و راز گرانش. سانسکریت یکی از قدیمی ترین زبانهای جهانه که در متون اون تاریخچه‌ای به حداقل 1500 سال قبل از میلاد برمیگرده. در میان اونها سوراسیدنته، اثر باستانی نجومی، اطلاعات شگفت‌انگیزی رو شامل میشه که در صفحات اون واژه گرود فرکان به چشم میخوره که میشه اون رو به عنوان جذب توسط جرم ترجمه کرد. این همون چیزیه که امروز گرانش رو توصیف میکنیم، نیرویی که کشف اون به نیوتن در قرن دهم نسبت داده میشه. با تجزیه و تحلیل اون جزئیات جالب تری رو کشف میکنیم. گروتا به معنای سنگینه در حالی که آکارشن به معنای جذبه. چجوری ممکنه که ساکنان باستانی هند هزاران سال پیش با مفهومی آشنا بودن که علم به تازگی اون رو فرموله کرده؟ آیا این تصادف یا نشونه ای از دانشیه که فراموش شده؟ دانش کیهانی در متون باستانی. ریگ ودا یکی از قدیمی ترین متون بشری به گرانش اشاره نمیکنه، بلکه به ساختار جهان اشاره داره، به وجود لوک‌ها، جهان‌های بیشماری که در کنار یکدیگر وجود دارن اشاره میکنه. امروز این مفهوم با نظریه سیارات فراخورشیدی و چند جهانی مرتبطه. میچیو کاکو تاکید میکنه که نجومدانان باستان ممکنه کیهان رو بسیار دقیق تر از اونچه که تصور میکنیم مشاهده کرده باشند. در کتابهایش مانند آینده ذهن و فیزیک چیزهای غیر ممکن درباره این موضوع صحبت میکنه که چجوری علم اغلب برخی مفاهیم رو به عنوان خیال پردازی رد کرده و سپس اونها رو به عنوان واقعی میپذیره. فرضیه منشأ کیهانی انسان علم مدرن رو به طور فزاینده‌ای شواهدی ارائه میده که از نظریه پان اسپرمی حمایت میکنه. مفهومی که بر اساس اون زندگی ممکن است کیهان به زمین اومده باشه. پروفسور میچیو کاکو بارها به این فرضیه اشاره کرده و به تحقیقات اشاره میکنه که نشون میده آمینو اسیدها و دیگر ترکیبات کلیدی ممکنه بر روی سطح سیارک‌ها، دنباله‌دارها و سیارات وجود داشته باشند. این دیگه تنها یک حدس نیست. در سالهای اخیر دانشمندان مولکول‌های عالی رو بر روی سیارک‌ها و در نمونه‌های جمع آوری شده از مریخ یافتن. احتمال واقعی وجود داره که زندگی ممکنه در جایی در کیهان شکل گرفته و میلیاردها سال پیش به زمین منتقل شده باشه. جالبه که متون باستانی سانسکریت بارها به موجودات آسمانی اشاره کرده که انسانها رو خلق کردن. آیا میشه این رو به عنوان توصیف متافیزیکی از مداخله تمدن‌های فرازمینی تفسیر کرد؟ اگرچه شواهدی برای این موضوع وجود نداره، میچیو کاکو تاکید میکنه که ارزش داره که این متون رو بدون پیش داوری تحلیل کنیم. ویمانه و ماشین‌های پرنده باستانی توصیف منشأ کیهانی انسان رو یک موضوع میدونه، اما مهابهاراتا اطلاعاتی حتی جذابتر و شامل میشه. توی اون مفهوم ویمانا به ماشین‌های پرنده مرموزی اشاره داره که به طور شگفت آوری به تفصیل توصیف شدن. برخی متون حتی توصیف‌هایی از مکانیزم‌های محرکه ویمانا رو شامل میشن
که تا حدی شبیه به فناوری‌های هوایی امروزی و اصول عملکرد موتورهای جت هستند. میچیو کاکو تاکید میکنه که بیشتر دانشمندان این متون رو به عنوان افسانه در نظر میگیرن. اما نمیتونیم رد کنیم که باستانی‌ها ممکنه سعی کرده باشن پدیده‌های واقعی که دیدن رو با استفاده از مفاهیم در دسترس خود توصیف کنن. آیا بنابراین ممکنه که هزاران سال پیش بشریت دانش فناوری پیشرفته‌ای داشته باشه که از بین رفته؟ جنگ‌های باستانی و سلاح‌های مرموز، توصیف‌های نبردها در مهابهاراتا حتی بیشتر جنجالی هستند. بر اساس برخی تفسیرها در هند باستان سلاحی با قدرت تخریب عظیم وجود داشته. سلاحی که میتونست کل ارتش‌ها رو نابود کنه و عواقبی مشابه با انفجار هسته‌ای به جا بذاره. معروفترین نمونه براهماستراست، سلاحی که استفاده از اون زمین رو عقیم می‌کرد و بازماندگان رو از مو و ناخن محروم می‌ساخت. امروز این توصیف‌ها توسط برخی پژوهشگران به عواقب تابش پس از انفجار بمب اتمی مقایسه میشه. آیا این تنها افسانه است یا نشونه‌ای از وقایع واقعی؟ میچیو کاکو ادعا نمی‌کنه که در باستان فناوری هسته‌ای وجود داشته، اما تاکید میکنه که بسیاری از چیزها رو نمیتونیم رد کنیم تا زمانی که اونها رو بررسی نکنیم. نمادشناسی دی در هند باستان علاوه بر توصیف‌های فناوری پیشرفته، فرهنگ باستانی هند و همچنین نمادهای متعددی رو پنهون میکنه که ممکنه به دانش بیولوژیکی و ژنتیکی اشاره داشته باشه. یکی از مرموزترین اونها مفهوم کندالینیه که به عنوان انرژی توصیف میشه که شبیه به ماری پیچیده شده که در پایه ستون فقرات انسان قرار داره. این شکل مارپیچی ممکنه تداعیگر ساختار دورشته‌ای دی باشه. آیا این تنها تصادفه یا ممکنه که انسان‌های باستان به طور شهودی اصول بنیادی بیولوژی رو درک کرده باشن پیش از اون که علم قادر به تایید اونها باشه؟ در سانسکریت واژه نادی به کانال‌های انرژی ظریف در بدن اشاره داره که از طریق اونها انرژی حیات جریان داره. در برخی تفسیرها توصیف این کانال‌ها به شبکه نورون‌ها و سیستم عصبی انسان شباهت داره. آیا ممکنه که این مفاهیم دانش عملکرد بدن انسان رو منعکس کنه؟ میچیو کاکو تاکید میکنه که مضامین مشابهی در بسیاری از فرهنگ‌های باستانی در سرتاسر جهان وجود داره. آیا اجداد ما الگوهای تکراری رو در طبیعت مشاهده کردن که تنها امروز قادر به درک اونها هستیم؟ آیا تمدن ما ریشه‌های کیهانی داره؟ سالهاست که دانشمندان به دنبال پاسخ به این سوالا هستن که زندگی از کجا اومده و بشریت چه مسیری رو طی کرده تا به سطح کنونی توسعه خودش برسه. تاریخ نوشته شده در کتاب‌های درسی به عنوان نسخه معتبر وقایع شناخته میشه. اما آیا ما واقعاً تصویر کاملی داریم؟ میچیو کاکو تاکید میکنه که علم مدرن هنوز در حال کشف عناصر جدیدی از این معماست و بسیاری از اطلاعاتی که امروز به عنوان بدیهی در نظر گرفته میشن هنوز به تازگی به عنوان افسانه یا حدس و گمان شناخته میشدن.